ته این فنجون خون به دل شده، شهر بعد سیلی که عروس آب و گل شده. سلام دوستان، من امیرم و خیلی خوش اومدید به کانال من. امشب اومدم به پارک آب آتش تهران و بعدش هم یه سری به کل طبیعت میزنم، براتون ویدیو میگیرم. امیدوارم که با من همراه باشید و از دیدن این ویدیو نهایت لذت رو ببرید. فقط قبل از اینکه بریم به ادامه ویدیو بپردازیم ممنون میشم اگر به این سبک از ویدیو من علاقه‌مند هستید کانال رو سابسکرایب کنید و اگر هم ویدیو رو دوست داشتید لایک فراموش نشه. با من همراه باشید دوستان. بردای من ای بزاد تفلکی خودم که داستان تو شروعی بر شده. اتهای آخری کوچه قلب من مزافر داری، من که خاکی شدم تو به من اگه دل دیوونه داری. صبح خیر تنها دلیل حال خوبم توی این روز،
برش همون ندو برش شما زده بودید من به این هوا
وایس آماده؟ داداش عکس بگیرم. بچه بخش یک نمیخوام تو بشم باشه من واقعا اذیت شد رو بگیر سفیده Yani ben size داریم رو پل میریم اصلا جان
اینجا ما اینجا هستم